این آیسان دیگه کنارمه. تو که گفته بودی میخوای طلاقش بدی. آیسان هم همینو میخواست، ولی بعد نظرشو تغییر داد. چارچی الان میکشمش. باجا میگم بلش کن. این داره چی کار میکنه؟ از اینجا برو. بلش کن. چی کار میکنی؟ رو دختر چبود دست بلند میکنی؟ اگه بازم اسم شروین از دهانت بشنوم با دستای خودم میکشمت. کسی که خواهر منو اذیت کنه به این راحتی دست از سرش بر نمیداره. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے پل میں بنا دے جو دیوانا عشق ہے. دستمال مسماله رو گذاشتی دیگه؟ آره برو میز رو تمیز کن، مرتبشون کن. سلام علیکم. به به سلام. سلام. بفرمایین بیاین دخترم. بفرمایین بیاین اینجا. اینم تو برنامه بوده؟ آره پس چی؟ تو هم صداشو در نیاوردی. میخواستم سورپرایزت کنم. شروین که خیلی سورپرایز میشه همه رو ببینه. بفرمایید. بابا منم سورپرایز شدم وقتی فرح بهم گفت شروین داره آیسانو طلاق میده و میفرستتش خونه خودش. بابا نصیر طلاق که میگرفتن معلوم بود. همچین دخترایی مگه اهل زندگی هن؟ فقط پسرا رو گول میزنن تا عقدشون کنن. والا باید نماز شکر بخونیم که شروین زود از دست جادوگری مثل آیسان رها شد. ای خواهر جان، مگه به همین راحتی ها بود آخه؟ خونه و کلی پول بهش داده تا راحت شده. وای خدایا، دختر اینقدر پس چی بی‌ادبه؟ فکر کردی؟ بشینی. حالا شماها چرا شرطشو گوش دادین؟ بابا زودتر میخواستیم از دستش راحت بشیم دیگه. خب بچم چی کار میتونست بکنه؟ ولی آخه خیلیه خونه و این همه پول آخه. تو چه حوصله داری؟ راستش من که صدقه سلامتی پسرم میدونم و از خیرش گذشتم. فقط از این خوشحالم که آیسانو طلاق داده و داره میره. فقط بچم دل شکسته و خسته و پریشون برمیگرده. نصیر ازت میخوام خواهش کنم که اگه خواستم از دخترت نیلو خواستگاری کنم منو مایوس نکنی. خب خواهر نگران نباش، انشالله همه چین قبلش میشه. انشالله.
خیلی دیر شده. چرا شروین هنوز نیومده؟ والا گفت یکم دیرتر میام ولی نمیدونم چرا هنوز نرسیده. خدا به خیر بگذرونه. حالش همینطوری هم خرابه. اگه یه وقتی احساساتی بشه. فرح این حرفا چیه داری میزنی؟ منم الکی نگران کردی. نگران نباش، فقط یه چیزی به دلم افتاد گفتم خدا به خیر بگذرونه. باشه الان میگم رضا بهش زنگ بزنه. نمیخواد به کسی زنگ بزنی مامان. این آیسان دیگه کنارمه. ولی تو که گفته بودی میخوای طلاقش بدی. آیسانم همینو میخواست ولی بعد نظرشو تغییر داد. خوب شد نظرشو تغییر داد وگرنه منم نمیتونستم. نمیتونستم همچین کار سختی رو بکنم. عجب خوب کاری کردی. خوب کرد چی الان میکشمش. با جا میگم بلش کن. این داره چی کار میکنه؟ از اینجا برو. بلش کن مگه همه تو از دست دادی. خفت میکنم. بریم کنار. نیلو کن. کافیه. یک کلمه حرف بزنی رو دست بلند میکنم. تو حالت خوبه؟ بریم بشینه تو ماشین. برا وقتی گفتم برا. چه خبر شده مامان؟ فقط احساساتی شده بود نیلو. بریم منتظر تو بودم با هم غذا بخوریم. بیا پسرم بیا بریم. برو تو بهت میگم. ولم کن. برو تو بهت میگم نیلو. ولم کنه. برای چی منو برگردوندین هان؟ میخواستم با شروین صحبت کنم. میخواستم صورت آیسانو خورد کنم. همش داره بهم ثابت میکنه که ازم برده. نمیخوام اینو. تو دیوونه شدی. عقل تو از دست دادی. دهنتو ببند. باید با شروین صحبت کنم. باید از زندگیش بکشمش بیرون. چی کار میکنی؟ رو دختر چبون دست خوب بلند میکنم. میکنی؟ اگه بازم اسم شروین از دهنت بشنوم با دستای خودم میکشمت. خیلی تحملت کردم. تو هم با نیروانا عروسی میکنی. فهمیدی یا نه؟ کارای ازدواج اینم بکن. من به جز شروین با هیچ کس ازدواج نمیکنم. بگی چی کار میکنی؟ بهش بگو من با هیچ کس ازدواج نمیکنم. چرا بهش نمیگی؟ بس کن دیگه ساکت. بگو. تو بدجوری دیوونه شدی. چی کار داری میکنی؟ نمیفهممت. تو یکی میخوای منو نصیحت کنی؟ فکر کردی نمیبینم ها؟ نمیبینم چطوری سر رضا و خانه رو داری با پنبه میباری؟ آره؟ بس کنید دیگه. نیلو یعنی الان من و تو مسابقه گذاشتیم؟ چی کار کنم وقتی شروین نمیخوادت؟ این تقصیر منه؟ الان که نوبت من شده داری آتیش میگیری؟ آره؟ ها؟ این تلاشی که کردی به درد عمت میخوره. اصلا برای من کاری نکردی. هر کاری کردی برای خودت کردی. و به خواهرت شک داری؟ آره؟ برای اینکه به جز خودت به کسی دیگه ای فکر نکردی. هیچ کاری برای من نکردی. خدا دوتاتون ساکت شید. برای چی اینقدر با هم دعوا میکنید؟ من دعوا نمیکنم. اینو که بهم شک داره. تو چی نکن. چرا شک نکنم؟ آره بهم بگو چی کار کردی؟ باشه اصلا هر کاری دلت میخواد بکن. تو عقل تو از دست دادی. فقط فکر میکنی که باید با بقیه بجنگی. تو دیگه ساکت شو تو رو خدا. بیا بریم مامان. دیگه وقتی باهاش حرف میزنیم که عقلش بیاد سر جاش. بریم. ناراحت. بریم مامان.
همتون بری، منو تنها بذاری. به هیچ کسی نیازی ندارم. خودم کاری که بخوام بکنم و میکنم. هیچ کدومتون نتونستی شروین رو برام بیاری. خوب تا نکردی شروین. به خاطر اون آیسان منو خار کردی. اصلا کار خوبی نکردی. نمیذارم کنارش خوشبخت باشی. نمیذارم یه آب خوش به آیسان از گلوت پایین بره. اینقدر که هرچی دوست داشتی اذیتم کردی و دلمو شکوندی. اونقدر که روحم آزار دادی فراموش نمیکنم. نمیبخشمت. هیچ وقت نمیبخشمت. هیچ وقت نمیبخشمت. هیچ وقت. هیچ وقت. هیچ وقت. هیچ وقت نمیبخشمت. هیچ وقت. اگه میدونستم یه روز برای همیشه میای اینجا، این اتاقو برات طلا کوب میکردم. باورم نمیشه که انقدر خوش شانسم که تو جلوم تو خونم وایستادی. روبروی خودم میبینمت. خوش شانسی باشه یا بد شانسی، بالاخره باید باورت بشه. این که در مقابل خانواده‌ات منو انتخاب کردی، نه فقط تو عشق سرافرازم کردی، بلکه عشق و محبت به خودتو تو دلم بیشتر کردی. تو خونتون چه خبر شده؟ یعنی چی که چه خبره؟ فیلم بازی نکن. خودت خوب میدونی که به خاطر آیسان و شروینه که اینقدر ازدواج من و تو به تأخیر افتاده رضا. آره تو خطره، اونم به خاطر نیلو. همه چی خوب پیش میرفت. شوهرخاله راضی شده بود. حالا نیلو شده مصیبت. آهان، حالا میخوای بگی که خواهر من مقصره؟ آره؟ کسی که تقصیر داره رو مقصر میدونن. چه زود رفتی طرف داداش و زن داداشت. منو یادت رفته؟ آره؟ ببین برای چی با نیلو حرف نمیزنی؟ وقتی دل داداشم پیشش نیست دیگه برای چی آخه اینقدر لج کرده؟ اول توی بیمارستان، بعدم توی خونمون با این کاراش هم آبروی خودشو میبره، هم آبروی ما رو نیرونا. پس نگران آبروی خودتی. اگه همین امروز شروین آیسانو طلاق بده، این قضیه همینجا تموم میشه. همه اینا به خاطر اون دختره آیسانه. بابا اون سر سوزنم به نیلو علاقه نداره. من چی کار کنم؟ با تفنگ بشونمش سر سفره عقد؟ اف، نیروانا با حرفات داره دود از کلم بلند میشه. ساکت شو بابا. واقعا که خواهر همون نیلویی. دارم بهت میگم بابا گفته که میخواد نیلو رو بده به یکی دیگه، اونم پسر دوست خودش. بعدم میخواد همزمان با عروسی ما نیلو هم عروسی کنه. خب باشه، این که عالیه.
اینو تو داری میگی برای اینکه نیلو رو نمیشناسیش. دارم بهت هشدار میدم، قبل از اینکه مشکلی تو عروسیمون پیش بیاد یه کاری کن، وگرنه اون روی منو میبینی رضا. این ازدواجم داره درد سر میشه. هر روز یه ماجرای جدید داریم. تا وقتی ازدواج نکنیم این بدبختی ها ادامه دارن. تو یکی میخوای منو نصیحت کنی؟ فکر کردی نمیبینم ها؟ نمیبینم چطوری سر رضا و خاله رو داری با پنبه میباری؟ آره؟ الان که نوبت من شده داری آتیش میگیری؟ آره؟ ها؟ این تلاشی که کردی به درد عمت میخوره. اصلا برای من کاری نکردی. هر کاری کردی برای خودت کردی. اوف خدا. آیسان، راستش من اصلا نمیدونستم ماجرا از چه قراره. شروین که بهم گفت تازه فهمیدم در حق تو خیلی ظلم شده و نابود شدی. عزیزاتو ول کردی و اومدی. پدرت فوت کرد. خیلی سختی کشیده دخترم. ولی یه چیزی هست. بالاخره دخترها باید یه روز خونه ی پدر و مادر رو ول کنن و برن. تو خودتو ناراحت نکن. به هیچی فکر نکن. فقط اینو بدون که از خونه یه مادرت پا شدی و اومدی خونه ی مادر دیگت. چقدر زنده داشت ساکته. معلومه خب. همین که آیسان رسید نیلو اونطوری جنجال به پا کرد. دیگه بعدش بیچاره باید چیکار کنه؟ ولی دخترم اصلا نمیخواد چیزی به دل بگیری. ببین قراره توی این خونه عروسی بشه. فامیلا، مهمونا، بالاخره همه میان و میرن دیگه. اگه حتی یه ذره هم میتونستم احتمال بدم که شروین میخواد با تو بیاد اینجا، مطمئن باش خیلی حواسم رو جمع میکردم. نیلو خیلی احمقه. نمیدونم آخه چطوری حالیش کنم، چی بهش بگم. باشه، حالا تو نمیخواد قصه بخوری. بگو ببینم زخمت چطوره. بهتره داداش. باشه پسرم، شماها پاشید برید. آیسانم خسته شده و باید استراحت کنه. منم میرم بخوابم. برو دخترم. چشم. پاشو آیسان. برو دخترم. شب بخیر. شب بخیر. آیسان از این طرف. داداش زن داداش آورد خونه. خودمم دارم میبینم. حالا دیگه چی مونده؟ نیروانا زنگ زد. میگفت نیلو دوباره تو خونه علم شنگه رو انداخته. شوهر خاله هم کتکش زده. این هم گفت که پسر یکی از دوستای نزدیک باباش میخواد بیاد خواستگاریش. معلوم نیست این نصیر یه دفعه چی تو سرش داره میگذره. با اینکه خیلی خوبم میدونه که نیلو چقدر لجبازه. آره، ولی بالاخره باید نیلو رو یه کاریش کرد دیگه. نیلو فکرش پیش شروینه. دیگه هیچ کسی رو قبول نمیکنه. اگه قراره کاری بکنیم باید آیسان رو جمع کنیم. چقدر خوشحال بودم که این غم از سینم دیگه رفت. ولی این شروین بازم دست آیسان گرفت و آورد تو خونم. هیچ وقت این دختره رو نمیتونم ببخشم.
به خاطر این دختره دیگه پسرم به هم اعتماد نداره. همون پسری که همه حرفای مادرش براش آخرین حرف بود. اینطوری یاغی شده فقط و فقط هم به خاطر این دختره. الکی مجبورم خودم و دل سوزش نشون بدم. مامانم اینجا رو تمیز کرده. چی شده؟ چرا اونجا وایستادی؟ بیا تو دیگه. اگه میدونستم یه روز برای همیشه میای اینجا، این اتاقو برات طلا کوب میکردم. باورم نمیشه که انقدر خوش شانسم که تو جلوم تو خونم وایستادی. روبروی خودم میبینمت. خوش شانسی باشه یا بد شانسی، بالاخره باید باورت بشه. این که در مقابل خانواده‌ات منو انتخاب کردی، نه فقط تو عشق سرافرازم کردی، بلکه عشق و محبت به خودتو تو دلم بیشتر کردی. ممنون. حتما خسته شدی. تو تخت بخواب، من اونجا رو مبل میخوام. زخمات هنوز کامل خوب نشدن. تا وقتی خوب نشدن من رو مبل میخوابم. نمیتونم رو حرف حرفی بزنم. باشه. خوبی؟ بهت گفته بودم نیلو که احساساتی نشو و این رفتاراتو نکن. برای چی احساساتتو کنترل نمی کنی؟ برای چی شرایطو داری بدتر میکنی ها؟ پس چی کار میکردم؟ شروین برداشته آیسان آورده جلوی من، بعد تو داری میگی احساسی نشو؟ من چی کار میکردم؟ بهت گفته بودم که نباید رفتار احساسی از خودت نشون بدی. چرا هی داری مشکلاتو برای خودت بزرگ و بزرگتر میکنی؟ اگه به خاطر این رفتارات بابا به یه خانواده دیگه شوهرت بده چی کار میخوای بکنی؟ ببین من میدونم که الان خیلی عصبانی هستی. حالت بده که آیسانو کنار شروین دیدی. ما هم همین فکر رو میکردیم که آیسان از زندگی شروین برای همیشه رفته بیرون. ولی تو با احساساتی شدن درد سر درست کردی نیلو. الانم احساساتیم. به خاطر همین احساساتی شدنته که بابا لج کرده که تو رو عروس یه خانواده دیگه بکنه نیلو. تو که میدونی نیروانه، من نمیتونم به جز شروین با کس دیگه ازدواج کنم. میدونی دیگه نه؟ سعی کن حرف منو درک کنی. اگه قرار باشه جلوی شروین هی از این رفتارا بکنی، اون برای چی باید باهات ازدواج بکنه؟ خب چجوری با هم ازدواج میکنه؟ بگو. هر کاری که بگی منم همون کارو میکنم، ولی به جز شروین با کس دیگه ازدواج نمیکنم. چطوری رازش کنم؟ نیلو یه چهره خوب از خودت نشونش بده. آیسانو فراموش کن. هر قدرم ازش متنفری جلو بقیه نشون نده نفرتتو. فقط بذار من پام تو اون خونه برسه. صبر کن، بعد ببین چطوری راه رو برای تو هم باز میکنم. چیزی که بابا در مورد ازدواجم داشت میگفت چی؟ نگران اون نباش.
من و مامان با بابا حرف میزنیم. تو هم باید به من یه قولی بدی، به هم قول بدی که اینقدر احساساتی نشی و اینقدر زود از کوره در نری. به هم قول بده. بعدم سعی کن که بتونی از بابا عذرخواهی کنی تا اونم باورش بشه که دیگه نمیخوای این رفتاراتو نشون بدی. خواهش میکنم بیلو. عذرخواهی میکنم. نیلو باور کن که من درک میکنم که الان چقدر حال تو بده. کسی هم که داره اذیتت میکنه آیسانه، اینو منم دارم بهت میگم. بیشتر از تو قرار اون آیسان اذیت بشه نیلو. حرفمو باور کن. کسی که خواهر منو اذیت کنه به این راحتی دست از سرش بر نمیداره. عارف لطفاً شماره شروینو بهم بده. شماره شروینو میخوای؟ خدا به خیر کنه. قبلا میگفتی که زنده نمیذاریش. بعد الان شماره شروینو میخوای؟ من اصلا درک نمیکنم. شروین داره آیسانو طلاق میده. قرار بود آیسانو بیاره اینجا ولی هنوز نیومده. میخوام در مورد همین باهاش حرف بزنم. یعنی واقعا شروین داره آیسانو طلاق میده؟ آره. لطفاً شماره‌شو برام بفرست. خیلی خوب باشه، الان میفرستم. فعلا. این وقت شب چی کار میکنی؟ نخوابیدی؟ خب داشتم میرفتم بخوابم. مگه ساعت چنده؟ چی شده عارف؟ ساعت 2 شبه. خیلی خوب، دارم میرم بخوابم. بگو ببینم تو چت شده؟ از وقتی اومدی انگار نگرانی. همه چی خوبه پسرم ها؟ شروین داره آیسانو طلاق میده. شروین آیسانو طلاق بده یا نده تو دیگه هیچ نسبتی باهاشون نداری، میفهمی؟ ولی من آیسانو دوستش دارم مامان. اینو شما هم خیلی خوب میدونین. عارف آخه تو چرا یادت رفته پسرم؟ اون دختر روزی که داماد شده بودی ولت کرد و با اون فرار کرد. اگه خودش رفته بود چرا اینقدر زود داره طلاق میگیره؟ یعنی یه کاسه زیر نیم کاسه است. عارف نمیخوام یه حرفو هی تکرار بکنم پسرم. خوب گوشاتو باز کن. من اون دختر رو دوباره قبولش نمیکنم. حالا برو تو اتاقتو بخواب. دیگه بی موقع بیرون نبینمت.
این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.